سلام فارسی زبان عزیز، امیدوارم هر کجا که هستی حالت خوب باشه. اینجا کانال راز، من اسمم فراز و با افتخار اینو باید بگم که کارگردان خداونده. امیدوارم هر کجا که هستی در صحت و سلامت باشی، حال دلت خوب باشه. از خدا میخوام که التیام ببخشه اون درد و سختی که در موردش با هیچکی صحبت نمی کنی. از خدا میخوام تسکین بده اون دردیو که تو ذهنت داری باهاش کلنجار میری ولی به هر دلیلی دم نمیزنی و راجبش با کسی صحبت نمی کنی. امیدوارم ساز دلت کوک باشه. قراره چند دقیقه رو با هم دیگه همسفر باشیم تا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چجوری میخواد راهنماییمون کنه. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی اینکه تصور کنی، تجسم کنی، تمرکز کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر نیت کردی، آماده ای؟ ببینیم و بشنویم غزل امروز از لسان و غیب حافظ شیرازی را. من ترک عشق شاهد و ساغر نمی کنم، 100 بار توبه کردم و دیگر نمی کنم. باغ بهشت و سایه طوبا و قصر و حور با خاک کوی دوست برابر نمی کنم. تلقین و درس اهل نظر یک اشارت است، گفتم کنایتی و مکرر نمی کنم. هرگز نمی شود ز سر خود خبر مرا، تا در میان میکده سر بر نمی کنم. ناصح به تن گفت که رو ترک عشق کن، محتاج جنگ نیست برادر نمی کنم. این تقویم تمام که با شاهدان شهر ناز و کرشمه بر سر منبر نمی کنم. حافظ جناب پیر مغان جای دولت است، من ترک خاک بوسی این در نمی کنم. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی، ببینیم چی برای امروز من و تو داره. توی این چنل تا به حال خیلی راجع به شخصیت حافظ صحبت کردیم، راجع به اینکه چجوری خودش رو رند خطاب کرد و رند معرفی کرد، نه اون رندی که امروز من و تو توی معنی لغوی میشناسیم. متوجه شدیم که حافظ بارها و بارها به این نکته اشاره کرده که حاضر نیست اون تفکر خودشو، اون ذهنیت خودشو تغییر بده و آنچه رو که درست میدونسته و اونم در سیر و سلوکی که داشته، با طیر مسیری که کرده و متوجه شده، حاضر نبوده مصالحه کنه، حاضر نبوده به خاطر خوشنودی دیگران، حاضر نبوده به خاطر مال دنیا اون چیزی رو که فکر میکرده درسته رو زیر پا بذاره و چشم پوشی کنه. اینو بارها راجبش گفتیم و این شخصیتش ستودنیه و این غزل هم از اون غزل‌هایی که از این افکارش مستثنا نیست و در بر گرفته همین افکار مثبت و منحصر به فرد حافظه. این غزل در پاسخ به افراد نون به نرخ روز سروده شده و آینه تمام نمای افکار و اندیشه های حافظ در زمان حکومت امیر مبارزالدینه. حافظ از دشمنان سرسخت ریاکاری و زهد فروشیه. میگه من علاقم به زیبارویان و باده و شراب رو ترک نمی کنم.
خودش رو اینجوری معرفی کرده، پرزنت کرده توی اشعار خودش و اینجا بره همینو میگه و میگه من بیشتر از 100 بار توبه کردم و دیگه توبه نمی کنم. من علاقه‌ای به زیبارویان دارم و اون شراب رو هم ترک نمی کنم، که عرفانی در پشت این تفکر هست که باید با اشعارش، ابیاتش آشنا باشی و شخصیتش رو بشناسی. شاید تو لحظه بخوایم یه همچین چیزی رو بگیریم خیلی خوشایند نباشه، ولی زمانی که تو اون شخصیت رو بشناسی متوجه میشی که صحبت یکم پیچیده تر از این علاقه عشق زمینی و اون باده و شراب و سرمستیه که ما ازش سراغ داریم. به هر جهت زیاده گویی نمی کنم، میریم تو ابیات ببینیم چی دستگیرمون میشه. من ترک عشق شاهد و ساغر نمی کنم، 100 بار توبه کردم و دیگر نمی کنم. من از عشق زیبارویان و پیاله شراب روگردون نیستم. 100 بار توبه کردم و دیگه حاضر نیستم توبه کنم. تکلیفم با خودم معلومه. باغ بهشت و سایه طوبا و قصر و حور، با خاک کوی دوست برابر نمی کنم. در پیش من بوستان بهشت و سایه درخت طوبا و نمیدونم کاخ بهشتی و حوریان بهشتی ارزش خاک کوچه محبوبم رو نداره. هرگز نمی شود ز سر خود خبر مرا، تا در میان میکده سر بر نمی کنم. میگه تا وقتی که به میخونه نرم، خودم رو توی میخونه نبینم، از سر و عقل خودم با خبر نمی شوم. دقیقا مثل کسی که به شراب اعتیاد داره و زمانی که در حالت مستی نیست و در حالت سرخوشی نیست خودشو نمیشناسه و تو هر لحظه باید اون باده رو بنوشه که خودشو پیدا کنه، خودشو بشناسه. این هم به همین صورت داره معنی میشه. تا وقتی که به میخونه سر نظرم، تو میخونه خودمو نبینم، با من صحبت نکن، از سر و عقل خودم با خبر نمیشوم. ناصب به تن گفت که رو ترک عشق کن، محتاج جنگ نیست برادر نمی کنم. ناصح یعنی کسی که نصیحت کننده است. به تن گفت یعنی به تنه گفت. میگه اون شیخ اندرزگو با طعن و تحقیر گفت که از عشق بازی دست بردار. رو میکنه با اون اندرزگو و اون نصیحت کننده که میگه برادر احتیاجی به جر و بحث نیست، احتیاجی به جنگ بین من و تو نیست، من این کارو نمی کنم. میگه خودتو خسته نکن، من این کاره نیستم، به حرف تو هم گوش نمیدم. این تقویم تمام که با شاهدان شهر، ناز و کرشمه بر سر منبر نمی کنم. میگه همین اندازه پرهیزکاری و آدم خوب و مثبت بودن واسه من کافیه. همینقدر که من همین که هستم منو بپذیرین و کلاتون رو بندازین هوا. همین که من مثل واعظ، مثل کسی که قصد گول زدن دیگران رو داره و برای جلب نظر خوب رویان و دیگران روی منبر نمیرم و ادا و اصول در نمیارم و سرم به کار خودمه، خدا رو 100,000 بار شکر کنی. این تمام پرهیزکاری منه دیگه. هر چی که در چنته داشتم در طبق اخلاص گذاشتم این شده. خیلی با من کار نداشته باشید. حافظ جناب پیر مغان جای دولت است، من ترک خاک بوسی این در نمی کنم. میگه که به خودش میگه حافظ درگاه پیر میفروش، اون اشرت کرده، اون میکده، جایگاه رسیدن به اقبال و نیکبختیه. میگه هرچی که دنبالش هستی و تو اونجا میتونی پیدا کنی. اون حالت خوشی و بعدش اون حالت عرفانی که درش
به کمال میرسیده تو لحظه، میگه همونجاست و میگه من از خاک بوسی این درگاه دست بر نمیدارم و این کاریه که من انجام میدم. بریم با هم ببینیم چی برای امروز من و تو داره، چیزی که خودم منتظرش هستم. پیام میگه که به عهد و پیمونت وفادار هستی و در راه عشق و محبت میشه بهت اعتماد کرد و این از خصوصیات مثبت توه. میگه خیلیا قصد اینو دارن که تو رو از عشقی که داری منصرف کنن، اون هدفی که داری، اون نیتی که داری، و نه اینکه کارشون خیرخواهانه نباشه. اونا از عزم تو برای رسیدن به این هدف مطلع نیستن و تو هم به سخنانشون اهمیت نمیدی. چقدر خوبه که اینو باید بگم که اهل حیله و دو در بازی و خیلی از مسائل نیستی و همین تو رو محبوب اطرافیانت کرده. برای اینکه سر از کار خودت در بیاری باید در موقعیت و مکان مناسب قرار بگیری. بعضی موقع دیدی مثل کلاف سردرگم هستی، نمیدونی کدوم کار اولویت داره، کدوم فعالیت رو باید اون لحظه انجام بدی و فکر میکنی که تمرکزت به هم ریخته، به چند نفر قول دادی، چند جا تعهد داری و مسیر رو در واقع گم کردی. میگه که باید توی موقعیت و مکان مناسب قرار بگیری. تا حالا به خودت مرخصی دادی بخوای از دور به خودت نگاه کنی، از شهرت، جغرافیایی که هستی یکم بیای دورتر و در قالب یک سفر به برنامه‌هات فکر کنی، ببینی کدوم مورد رو باید پیگیری کنی. خیلی مواقع این با آدم کمک میکنه که شرایطی که داری رو رها کنی و یکم از دورتر نگاه کنی. اینو بدون که با توکل به خدا و با کمک خلق و خوی نیکوی خودت موفق میشی. این که تو خوش اخلاق هستی خیلی خوبه، این کاریزماتیک بودن توه، این جاذبه توه که دیگران دوست دارن در محور و در دایره اطرافیان تو باشن. تو محور توجه دیگران هستی و این میتونه برای تو یک نکته مثبت باشه اگر بلد باشی در جهت اهداف مثبت خودت از چنین موقعیتی درست استفاده کنی. از خدا یاری بخواه، با صدای بلند ازش بخواه. از خدا وقتی چیزی رو میخوای جایی باش که بتونی بدون رودرواسی و بدون خجالت کشیدن باهاش حرف بزنی و گوشهای تو حرفهای تو و صحبت تو رو بشنوه که کائنات هم دست به دست هم دیگه بده برای اینکه تو به خواست و هدفت برسی. به زودی لطف خداوند شامل حالت میشه و فقط این با خواست و اراده مثبت تو امکان پذیره. این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی تا اینجا با من همراه بودی. امیدوارم این پیام حافظ فارغ از نیتی که داشتی کمکت کنه برای یک زندگی بهتر. اینو همیشه گفتم، لایک و کامنت های شما به من انرژی میده و در طی روز هر از گاهی که سر میزنم کامنت ها رو میخونم لذت میبرم از این که چنین چنلی وجود داره که من با تو در ارتباطم و بابتش خداوند و 100,000 بار شاکرم. یه دعای کوچیک میکنم و از حضورت مرخص میشم. پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده‌ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را بر هم نزند. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پروردگارا به حق عزت دیاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم و کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. پوینده باشی و پایدار.